یه چیه بگو یه چیزی اینم شیر سکن ها ببین هم وسط به اونش میخوام به یکی بدم مثل درست وسط باشه ببین چی مایی بیدن ها کامل ببینیم که آزمایش این عالیه مای سکن بگو من نصف رو میخوام به یکی بدم نصف یکی دیگرم نصف معلوم مایی خوبه سالمون اون یه پلاستیک داره درست میگی نه دقیقه وایسا آره چشم اینم که نصف بود دیگه چیه؟